الو؟ ببین پیری، خوب گوش بده. تو کی هستی؟ این که کی، اما ول کن. عکسای خیلی قشنگ دخترت پیش منه که قراره توی تمام شهر مشهور بشه. چه مزخرفی داری میگی؟ گفتم کی هستی؟ من فردا دوباره زنگ میزنم، همین موقع، بعد منتشر شدن عکسای دخترت. الو؟ الینا مامان الینا من حالم خوب نیست دخترم. سرم داره گیج میره. فشارتون افتاده. بریم داخل. باید به دکترتون زنگ بزنم. مامان لطفاً اینو بخور. آخ الینا دخترم، گفتم که دلم نمیخواد. بعداً میخورمش عزیزم. بذارش اون بر دخترم، بعداً میخورم. مامان چی شده؟ چطور یه دفعه فشارت افتاد؟ تا امروز که همه چی خوب بود. منظورم اینه که فشارتون نرمال بود، حالت هم خوب بود. اتفاق نگران کننده ای افتاده. تو اول به من بگو که کسی بهت زنگ نزده دخترم؟ زنگ؟ نه، کسی به من زنگ نزده. مامان خیر باشه، چیزی شده؟ نه خیر نیست. یه شخصی به هم زنگ زده بود و میگفت عکسای تو پیششه و اون این عکسا رو تو تمام شهر. آخه من نمیفهمم الینا، مگه چه عکسایی هست دستش؟ چه عکسایی؟ مامان هیچی نیست، نگران نباشی. همین الان دکتر گفت نباید استرس داشته باشی. به سختی حالت خوب شد. کسی از من عکسی نداره و نمیتونه کاری بکنه. آخه اون چرا اینجوری میگفت؟ مگه چی میخواد؟ نکنه تو اونو میشناسی؟ از کجا باید بشناسم مامان؟ من این مشکل رو حلش میکنم مامان. با داداش حرف میزنم. شما اصلا نگران نباشی، حالتون دوباره بد میشه. دیدی که دکترم بهت دارو داد استراحت کنی، پس لطفاً بخواب مامان. نگران نباش، من حواسم به همه چی هست. خب